به نام خدا. سلام عرض میکنم خدمت تمام دوستان عزیز و علاقمند به افل استودیو. بازم با یکی دیگه از فیلم های آموزشی افل استودیو در خدمتون هستم و امروز یه آموزش خیلی جالب و کاربردی رو براتون دارم که امیدوارم که به دردتون بخوره و حتما در کارهاتون استفاده بکنید. یه فضاسازی هست، فضاسازی خاصی هستش که فکر میکنم که بهش میگن دیستنت کردن صدا، دیستنت کردن وایس، یعنی اینکه از دور صدای یا وایسی که در نظر گرفتیم با آهنگ کم کم از دور نزدیک میشه و یه فضاسازی رو القا میکنه که انگار داره از فاصله دوری میاد. و این فضاسازی رو من در چند تا از آهنگ‌های خارجی خیلی لایت و با کیفیت شنیدم و تصمیم گرفتم که این آموزشش رو در FL برای دوستان بسازم و روشی رو هم در نظر بگیرم که هر کدوم از دوستان در هر رنجی که هستن بتونن این آموزش رو متوجه بشن و انشالله انجام بدن. این آموزش بسیار ساده است و چیز زیاد خاصی نداره. البته من فعلا این آموزش رو به صورت ساده به این صورت بهتون آموزش میدم. انشاءالله در آینده یه چند روش بهتر و پیشرفته تر از این روش هست که انشاءالله برای دوستان هم آموزشش رو خواهم گذاشت، همین که پرسات پرچرش رو به صورت آماده برای دانلود در سایتم قرار میدم که دوستان برن دانلود بکنن و به صورت آماده این پرسس رو بیان، این تکنیک رو روی پروژه هاشون اجرا بکنن. خب میره سراغ آموزش و اینکه چطوری این کار انجام میشه. خیلی ساده است و خیلی راحته. این کار با دو تا از اسلیدرهای ریورب انجام میشه که شما بعد ریورب فوتی ریورب تو رو وارد اون اینسرتی که وایستون درش قرار داره بکنید و بعد حالا دیگه وقت بازی کردن با این دوتا اسلیدر هاست که فقط شما باید با این دوتا اسلیدر ها بازی داشته باشید برای القای این فضا سازی. اسلیدر دری لیول وقتی که پایین باشه شما میتونید صدای دور داشته باشید، صدا رو از دور داشته باشید و وقتی که دری لیول پایینه باید حتما ویت لیول بالا باشه و بالعکس همینطور، وقتی که ویت لیول پایین باشه و دری لیول بالا باشه صدا نزدیک میشه و شما وقتی که دری لیول رو میبرید پایین دوباره ویت لیول رو بیارید بالا دوباره صدا به حالت دور برمیگرده و عقب میره و اینطوری القا میشه که انگار صدا از دور داره میاد. خب این فضا سازی رو بهتون گفتم. من خودم برای این حالا آهنگی که در انتهای آموزش میخوام براتون پخش بکنم که شما این فضا سازی رو به صورت ملموس گوش کنید و متوجه بشید، من خودم از همین دوتا لول یه اتوماسیون کلیپ گرفتم و در پروژه قرار دادم که این اتوماسیون کلیپ دیگه این لول ها رو قشنگ سر جاش به موقع جابجا میکنه و این فضاسازی رو خیلی بهتر القا میکنه. خب در انتها هم اینو بهتون حتما دقت بکنید که وقتی که این کار رو انجام میدید بهتره که پیچ استریوی ریورب، این پیچی که اینجا شما میبینید، این پیچ استریو ریورب حتما سمت چپ باشه که حالت واید بشه، حالت واید بشه اون وایس شما و پهن‌سازی بکنه صدای وایس شما رو و یه فضاسازی خیلی بهتری رو به شما بده و کارتون خیلی قشنگ‌تر و واقعی‌تر جلوه بکنه. و اگرم احیانا حالا این رو تغییر ندید و این همینطوری موند هم بازم نتیجه کار مطلوب خواهد بود، ولی این رو گفتم در انتها که
برای بهتر شدن کار و زیباتر شدن کار استفاده بکنید. خب آموزش ما به هم تا همینجا به پایان میرسه و امیدوارم که در آموزش های بعدی بتونم که کارهای خیلی بهتری رو ارائه بدم و دوستان انشالله که از این آموزش بنده خوششون اومده باشه و استفاده لازم رو ببرن. تا آموزش بعدی شما دوستان عزیز رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. سهر میشه شبای انتظار.